خوب فوتبالبازان هر دو دسته با میدان سبز ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه وارد می‌گردند. خوب امیدوار بینندگان ارجمند دیدار استقلال و کلوب مرکزی ورزش ارتش در دوره رقابت‌های دور ششم لیگ اولی مملکت شروع می‌شود. میزبان دسته استقلال است و مهمان باشد تیم کلوب مرکزی ورزش ارتش. چگونه که گفتم در دسته کلوب مرکزی رو حمایت می‌کند رستم سویرف ضربه و اینجا سیو عالی رو در اجرای بهروز خیریف می‌بینیم. اولین امکانات گلزنی برای استقلال با میان میآید در دقیقه نهم رقابت. این میتونیم بگیم منوچهر سفرов فوتبالبازی کناری استقلال. رستم سویرف با یک ضربه دیگر در اجرای رستم ضربه منوچهر جلیلov و همینطور حساب شده میشود در دقیقه 14 رقابت. منوچهر جلیلov با زدن گل دست می‌یابد. بینندگان ارجمند هم خلل نرسانید و او فشار نآورد و حمایتگران مرکزی کلوب مرکزی در این حالت موقع خود را از دست دادند. شامل شدند منوچهر جلیلov و منوچهر سفرov که منوچهر جلیلov زینه اول را اشغال کرد. ضربه قوی و رستم یتیمov این ضربه را برمیگرداند و خوشای تیمور جوراєв کمک هم میرساند. علیشیر جلیلov پس با رستم سویرف. رستم از یک نفر میگذارد. ضربه رستم سویرف و فتولویف و داور پنالتی تعیین میکند. در حال با نقطه اجرایشی پنالتی بار دیگر میبینیم این حالت رو از این موقع. خیلی ناراضی است منوچهر جلیلov. اکنون فتولویف امکان دارد که بعد دروازه سایبر دسته خود گل بزند. ضربه فتولویف و رستم یتیمov دو مراتب رستم یتیمov. خیلی توجه میکنیم ضربه فتولویف با مرکز ضربه را اجرا کرد و در این حالت باشد نتوانست که اویسته توپ رو وارد دروازه کند. امکانیت بود برای حمله‌گر کلوب مرکزی ولی ضربهش اونقدر خوب اجرا نگردید. رستم سویرف و علیشیر جلیلov با زدن یک گل دست یافتند. وحدت حنانوف نیز با زدن گل دست یافته بود. امکانیت برای منوچهر جلیلov. ضربه و توپ باشد بیرون از میدان با توری دروازه بر میخورد. توجه میکنیم به این هجوم. حسین دوگان ضربه علیشیر جلیلov به انجام میرسد. نیمه اولی بازی استقلال و کلوب مرکزی ورزش ارتش. حساب 1-0 به فایده استقلال است. در دقیقه تغییرات وارد کرده می شود در هیئت اساسی استقلال. میبینیم که منوچهر سفرov میدان را ترک کرد و حنانوف در کنار راست هنرنمایی دارد. این بازیگر ما میدونیم که اصول بازیش چنین است که او در خط حمله خیلی هم فاول هنرنمایی میکند. ضربه علیشیر جلیلov و بهروز خیریف. علیشیر جلیلov و علیشیر جلیلov این حال نه اونقدر خوب بازی میکند. پس به مرکز امکانات برای منوچهر جلیلov. گزارش منوچهر جلیلov. ضربه و تنها میبینیم که کامران میرزاخان ادریس سامینو. ضربه ادریس سامینو و دومین هجومی است که کلوب مرکزی میتوانست خطرناکتر هنرنمایی کند و حساب را برابر نماید. ضربه در اجرای کامران میرزاخان. چگونه امکانیت بود برای کاپیتان کلوب مرکزی ورزش ارتش، اما کامران میرزانژاد اشتباه میکند. کامران میرزانژاد. حسین دوگان پس به علیشیر جلیلov. ضربه علیشیر جلیلov. چی شده است با فوتبالبازان که اینقدر ضربه های ناانیق میزنند؟ توپ را با علیشیر جلیلov برمیگرداند. ارسال توپ به کنار چپ میدان. گزارش رامیش جلیلov. ضربه و بهروز خیریف در این حالت نیز دستش را نجات میدهد. خود استفاده میکردن شاید در این بازی پیروز میگردیدند. ضربه علیشیر جلیلov تو از داخل جریمه بیرون کرده میشد و همینطور بازی استقلال و کلوب مرکزی ورزش ارتش در دوره ششم لیگ اولی مملکت به انجام میرسد. استقلال